طبیب زاده تاجیکستان جاوید ظریفوف در سبقت بهترین استماتولوگ‌ها یا دندانپزشکای روسیه که پایگاه طبی پرادکتروف برگزار کرد از بین 168 داوطلب یکی از 3 نفری بود که سزاوار گران پری یا شاجایزه شد. جاوید در فیسبوک نوشت که این پیروزی را به پدرش اکبر ظریفوف یکی از دندانپزشکان نامدار تاجیکستان میبخشد. سپاس به پدرم ظریفوف اکبر رحمانوویچ برای زحمت‌ها، برای تربیت و برای این کسب. این پیروزی را به پدرم میبخشم. این پیروزی شماست پدر عزیز و محبوبم، نوشت از جاوید ظریفوف. جاوید از سلوله دندانپزشکان بوده. سال 2014 رشته استماتولوژی دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا و سال 2015 اینترنتوره همین دانشگاه را ختم کرده است. اما جاوید میگوید تجربه بیش از 10 سال کار دندانپزشکی را دارد، چون که الکی از سال دوم تحصیل به پدرش همچون یاور کمک میرساند. جاوید ظریفوف بعد ختم تحصیل سالهای 2016-2017 در دوشنبه در شفاخانه مرمریان کار کرده. سال 2017 به روسیه کوچید. او سال اول در شفاخانه استماتولوژی زوبوف در شهر کراسنایارسک کار کرده و از سال 2018 در شهر ولادیمیر در شفاخانه استماتولوژی و کسمتولوژی لاویانی همچون دندانپزشک به مردم خدمت میکند. جاوید ظریفوف سال 2020 نیز از جانب پایگاه پرادکتروف بهترین دندانپزشک ولایت ولادیمیر اعتراف شده بود. سالهای آخر 100 نفر از طبیبان تاجیک ترک تاجیکستان کرده به کشورهای دیگر اساساً به روسیه کوچیدند. مقامات روسیه به این کشور کوچیدن متخصصان بلند تخصص به ویژه طبیبان را با ارائه امتیازهای زیاد تشویق میکنند، ولی برای کشورهای مثل تاجیکستان ترک کشور کردن هر چنین متخصص تلفات سنگین است، به خصوص به ساحه طبی کشور که به این هم از کمبودی طبیبان ورزیده رنج میکشد. معمولا جای متخصصان حرفه‌ای را افراد کم تجربه و در اکثر وقت نه چندان باسواد پر میکنند که این باعث خیلی پایین رفتن سطح کسبی مؤسسه‌های تندرستی در تاجیکستان شده است.